امشب من میخوام در مورد آقای مرحوم جمشید علیمراد صحبت کنم. بزرگداشتی از ایشون دیدم که در این رستوران ویبراتو توی بیورلی گرین توی لس آنجلس برگزار شده بوده. بیا آقای میر اسکندری که فرزند خانم الهه هست بزرگداشت‌هایی برای افراد مختلف تهیه کرده بوده که یکیش این بوده و احتمالاً به خاطر این کرونا ویروس به اصطلاح به مانع برخورده حالا در این چند ماه، ولی این خب معلومه مال یک سال پیش بوده. و در مراسم خاکگذاری ایشون من جمله شنیدم از آقای شهبال شب‌پره که میگفت که ایشون تنها کسی بود. به طور اتفاقی من یک چند هفته پیش اصلا من ایشون نمیشناختم و یک جمله از شهبال شب‌پره شنیدم که میگفت ایشون تنها خواننده بود که از روزی که سر کار اومد تا روزی که رفت میتونست در هر کجای این کره زمین روی سن بره و بهترین آهنگای محبوبترین خوانندگان اون سرزمین در اون روز درست مثل خودشون دقیقا اجرا بکنه. خب این تعریف خب خیلی بزرگی بود و این موجب شد که من همین یه جمله رو من فقط دیدم گفتم برم ببینم که آقای جمشید علی مراد کی هستش و اسم ایشون رو من خیلی میشنیدم در لس آنجلس. هر چند سال یه بار یک دفعه ما اسم آقای جمشید علی مراد ما میشنیدیم و همیشه و عکس العمل من این بود که این کیه دیگه نمیشناسم و ما اصلا نمیدونستم که ایشون زمان قدیم 60 سال پیش در ایران اولین به اصطلاح بند راک بند رو داشته، موسیقی غربی به سبک بیتلا که نمیدونم اون ستاپی که بیتلا یا راک میوزیک داره که گیتار، بیس، یکی دوتا گیتار، یه دونه چیز درامز و اینو مثلا ایشون شروع کرده و خیلی تقلید کردن و از اون زمان صفحه ها داره و اون موقع کارهای عجیبی کرده و بعد اومده آمریکا. در آمریکا از کافه رستوران های مختلف شروع کرده و کم کم کارش گرفته. در نیویورک بیشتر و بیشتر پول خوبی هم در می آورده، هم در ایران و هم در اینجا و مصاحبه هایی هست و خیلی حتی رفتن مصاحبه ها خلاصه کردن و من یک پلیلیستی هم درست کردم که میشه جمشید علی مراد یک پلیلیستی من درست کردم و کلا این چند ماهه من مدتی دیدم به خواننده های اون زمان از 1920 تا 1960 ایران نگاه میکنم. چند ماهیه مثلا آقای جمال وفایی که هنوز زنده هستن، من اصلا نمیدونستم ایشون چقدر در برنامه های گل ها اجرا کرده و چه صدای خوبی داشته و یه ویدیو میخوام فقط در مورد ایشون درست بکنم. و بعد الهه که من ویدیو قبلی که راجع موسیقی پاپ درست کردم نمیدونستم، میگفتم که این خانمی که این ملودی رو میخونه کی هست، فکر میکنم پوران و الهه اصلا فرقشون هم من نمیدونستم. یه پلیلیست درست کردم و خیلی چیزا میتونم بگم دارم. ویگن من نمیدونستم در برنامه گل ها اجرا داشته و الهه و ویگن با هم اجرا داشتن و یه ارکستر ارمنی در برنامه گل ها در رادیو اجرا کرد که بسیار صدای خوبی رو تونستن تولید کنن. واقعا آهنگسازیشون معلومه که از اون حد معمول ارکستر گل ها اینها بهتره. ادیب خانساری روحانگیز رو مثلا نمیدونستم که کی هستش و وقتی که یه پلیلیست درست کردم میتونیم بریم ببینیم و وقتی ما گوش میکنیم امروز واقعا احساس میکنم حداقل بر مبنای این فایل هایی که به جا مونده، چون صدای واقعی شخص رو باید اول آدم بشنوه از نزدیک تا نظر بده، ولی به نظر میاد که روحانگیز پای قمر ملوک وزیریه و به نظر من نشینم ناکوک بخونه درسته که قمر رو گهگدار میشه شنید که ناکوک. اینم یه پلیلیست کسی هستش و خیلی چیزا من پیدا کردم که برام که بعد یک تیپ چیزای بازاری، خواننده های بازاری که تو فیلم ها بازی میکردن به نام آفت و محو
و مهوش که میشناختم، آفت من نشنیده بودم، شهین، خیلی صداهای عجیبی و اینها تو فیلم های بسیار زیادی، کلیپ های زیادی وجود داره که من اینا رو جمع کردم تو پلیلیست های مختلف. ولی برصد آقای جمشید علی مراد من هر چند سال یه بار پستکارده میدیدم تو فروشگاه ایرانی یا مثلا تو تلویزیون چیزی میشنیدم جمشید علی مراد و هر دفعه ما نگاه میکردیم فکر می‌کردیم که خب یه آقایی که نسبتا پا به سن گذاشته، خیلی میخواد که حالت جوونی داشته باشه در رقص و منریزم و حرکاتش و موهای مصنوعی سیاه سیاهی داره، مثل خیلی از ایرانیایی که پا به سن گذاشتن و هنوز موی مصنوعی گذاشتن، مثل آقای حجتی و آقای جلال همتی و این حرفا، خیلی آقای احمد آزاد این حرفا. ما در آمریکایی ها من ندیدم زیاد از این کارا بکنم، ولی خب در بین ایرانی ها رایجه و میخوان که جوون بمونه. اشکالی هم نداره. در واقع ما اصلا نگاهمون نسبت به افراد مسن باید تغییر بکنه و متوجه شیم که امروزه مردان مسن یه همچین قیافه هایی دارن، موهای سیاه فلان ها. از این به بعد از این به بعد تعریف خودمون رو یا نگاهمون یا انتظارمون رو باید عوض بکنیم. بر روی من شروع کردم ویدیوهای زیادی از ایشون رو تماشا کردم و چند روزی که اصلا نمیتونم خودم رو متوقف کنم. یعنی وقتی میرم تو یوتیوب یه چیزی بگردم باز میخوام که ویدیوهای ایشون رو ببینم. هم داستان زندگیش جالبه، هم اینکه در ایران چطور تونسته موفق باشه در همون سنین 16 سالگی تا 20 سالگی، خیلی جالبه. و چه اصلا زندگی از اول داشته که محرومیت رو درش میشه دید. پدر مادرش رو از دست داده همون اوایل، در 5 سالگی فکر کنم مادر از دست داده، بعد پدر رو در 10 سالگی رفته خونه خواهرش و شوهر خواهرش زندگی کرده، بعد از 10 سالگی تا 16 سالگی اونجا بوده. هنرستان عالی رفته. بعضی خود نمیدونن که وقتی شما میره هنرستان عالی موسیقی، اونجا به شما ریاضیات و جغرافیا و تاریخ و فیزیک و اینها هیچ درس نمیدن، علوم انسانی و این حرفا، همش کارشون موسیقیه. بنابراین کسانی که میرن هنرستان عالی موسیقی متاسفانه خودشون هم میگن که ما کمبود داریم، خیلی چیزها رو به ما درس ندادن، ما نداشتیم خیلی چیزها رو. و ایشون هم که فکر نمی‌کنم آیا تموم کرده نکرده، چون میگه 16 سالگی اجازه گرفتم از خواهرم که برم اسپانیا با یه گروه اسپانیایی که اونجا تو کافه ها باشون کار میکردم و اونا از من خوششون اومد، با هم رفتیم. نبخشید اسپانیا میگم، ایتالیایی. و میگوید که یک یک سال در ایتالیا در میلان بوده و اونجا خیلی چیزا یاد گرفته و بعد که برگشت ایران تصمیم گرفته که موسیقی راک رو اونجا در ایران شروع کنه. در این ویدیو آقای کلخور اون گوشتن با یویو ما و آهنگ مراد سحر رو میزنن، یک آهنگی که واقعا آهنگسازیش میتونیم بگیم بسیار ساده و ابتداییه و اینجا ما یکی از بهترین چلیستای جهان رو داریم که قطعات بسیار پیچیده رو میتونه اجرا بکنه و بعد اینجا نشسته و در سطح یک قطعه‌ای که ارنجمنتی کردن واقعا کلاس اولیه، ایشون دارن یه چیزی رو اجرا میکنن. حالا داستان دیگه ایوان واقعا تعجبه. یو ما بشینه فقط باید یک سیم درون بزنه، بام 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 بام. مجبوره از اون اول لبخند که میزنه الان به طرفدار خودش نمیگه که بله یه چیزی، بله برای انگار داریم برای کودکان موسیقی کودکان میزنیم. anyways اینم چیز عجیب بود که این هفته از خواننده های قدیمی خانمی من پیدا کردم به نام شهین دخت شوبری. این ویدیو رو من گذاشتم تو اون پلیلیستا، کوتاه فقط میگم اینجا تجویدی هستش. این خانم که حدی شبیه بریژیت باردو میمونه، ما میبینیم تجویدی و فکر فرهنگ شریف کار میزنه اینجا. فقط من باشم اینا رو کوتاه نشون بدم.
و بعد باز میگردیم روی اینجا تجویدی رو ما میبینیم در جوانی یا 45 سالگی 40 سالگی. و اینجا کلوساپ فرانک شریف هم درست نشون نمیدن. anyways اینا خیلی چیزا من پیدا کردم که زیر خاکی هم تردید. بعد اینو بزنیم ببندمش. یک رکورد 45 دور قدیمی هستش از آقای افراد مختلف. یه نفر با نام انتی کریدوس 45 دورهای مختلف که هر کدوم معمولا 2 تا آهنگ بیشتر توشون نیست، هر طرف این صفحه یه آهنگه، ایشون جمع کرده کامپایل کرده در یک فایل 1 ساعتی 48 دقیقه و اینم از آقای جمشید علیمرادی. بهتر کیفیت اصلیش رو بکنید. لینکش رو گذاشتم تو پلیلیست. Jelly don't go without me. I'm sure that you will miss me. Jelly don't go without me, 'cause I love you. Yeah, Jelly, you don't know what the future will bring to us and to our love. Your Jelly, please don't go. When I heard this landing, I couldn't believe that you can always live in بهتره که بهتره که اصلش رو گوش کنید خودتون مستقیم با هدفون بشنوین. بحث همین این سکرین ریکوردینگ من کیفیت صدا رو خوب در نمیاره. بعد اینجا مراسمی هستش آقای ما پیدا کنیم به نام ابی قاسمی، گویا ایشون آهنگساز و ایرانی هستن، فکر می‌کنم قاسمی احتمالاً، من اسمشون نشنیدم و گروهی رو اینجا چی میکنم و بد نیست کارشون، رو هم رفته انتظار آدم معمولا انتظار کم داره. بله خب ما این صدا رو میشنیم. اینا آهنگای تیپ های دی مارتین و اینا هستن که اونها هم خودشون از موسیقی پاپیولار ایتالیا الهام میگرفتن و اونها هم از سنت آپرا و آپراتیک سینگینگ. کمان که مثلا آهنگی هستش به نام I who have nothing I who have no one، فکر کنم میخونه که کسی چیزا. این آهنگ خب کاور بوده که یک آهنگ ایتالیایی بوده در واقع که ایشون که
خیلی ها اول از انگلستان شروع کردن کاور خوندنش و بعد چند نفر تو آمریکا شروع کردن کپی و کاور کردن آهنگو. بعد تام جونز خوند که بسیار محبوب شد. فکر می‌کنم این آهنگه بسیار محبوب شد و رو چارتا اکثرا خیلی خوب بالا میرفت، حالا هر کی میخوند. و بعد شبیهش رو آقای شماعی زاده درست کرد و تم کارم خیلی ساده. شما اگه ملودی پایین شروع میکنی و خیلی یهو شدید میری بالا و بالا و اکتاو بالا و مثلا رنج صدا رو داره نشون میدی و از بم میره به زیر و خیلی کلایمکس داره. خیلی کار چیپیه و به نظر من اصلا کل ایدهش حتی اون آهنگ ایتالیاییش هم از اون آهنگ ترانه نسون دورما هستش که در اپرای توراندوت هستش، توراندوت، و اونم احتمال توراندوت هم اگه جای دیگه الهام گرفته. و بعد جالبه که ایرانی ها مو ایده رو گرفتن وقتی تام جونز این رو معرفش کردن. خب ایشون که میخونه، ولی ایرانی ها هم آقای شماعی یک آهنگی درست کرد به نام مرداب که اونم همون حالته، خیلی بم شروع میشه نه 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 بعد یهو میره بالا که چشمگیر باشه و کلا کار چیپیه. و بعد جالبه که دم حرم، میگم دم حرم، دم بازار یه کاست یه نفر زمانش ها خریده بود تو خونه ما اینو پخش میکردیم که حالا اونم با داستانش رو ببینم که یک سپوف یا یک کاور خنده‌داری بود از این آهنگ مرداب آقای شماعی زاده که میگفت در این سپوفش میگفت شروع شد میگفت که یه دشم به زر ورق، یه دشه دیگم عرق، دیگه افتادم ژپا، نمونده برام رمق. بعد میگه که من همونم که یه روز میخواستم دکتر بشم، میخواستم بزرگترین جراح دنیا بشم، میخواستم برم بالا تا به بارنارد برسم و این حرفا. میخوام نشون بدم که چقدر کپی از کپی میشه. یعنی حتی تو آمریکا می آهنگ که اومد چندین نفر از هم هی کاورش کردن. اینا Sparkling time, but believe me, still when I say nothing can give you the love, but he never love you the way I love you. He can take you any place you want, to fancy clubs or restaurants, but I can only watch you with my nose pressed up against the window I who have nothing at all, I thank you. I who have no one, I love you. But believe me, dear, when I say that he can give you the world, but he never loved you the way I love you. Te amo, pascualzate. یه فالستو هم بود داشت حالت هیوی متال میشد. حالا بعد البته بگم که ایشون بسیار هم خوب بوده در لبخونی کردن هم و خیلی چیزا هم خیلی جاها که لایو میخونده به نظر میاد. یکی دوستان من حتی لایو دیده بودش، میگفت خیلی خوب میخوند چند سال پیش، 2-3 سال پیش. ولی خب ایشون نه که شو لاس وگاس هم زیاد اجرا میکرده، اونجا خیلی وقتا احتمالا لبخونی هم اونجا میکنن، منتها که خیلی خوب بلد باشی و 1000 بار کردی و یه بار اینجوری thank you I love you فلان
وریشنایش توش دادی ولی اینقدر تمرین کردی که همه اینا رو سر موقع هم در میاری، یا میکروفون رو دور میکنی یا نمیدونم آیا اینجا چی بود یا نه، ولی بزرگ داشتش در رستوران ویبراتو اون لبخونی داشت میخوند، ولی اکثر اوقات ما ببینیم که لبخونی نمیکنه و خیلی خوب اجرا میکنه. و من فکر میکنم تلویزیون چی های ایرانی تو لس آنجلس اینها خیلی ناراحت بودن و فکر میکنم در واقع درکی کمشون هم از موسیقی نشون میدن، چون یه جوری خیلی وقتا یه جوری صحبت میکنن که ایشون واقعا بهتر از همه خواننده های لس آنجلسی و این و اون بوده و این حرفا. هیچ شکی نیست که ایشون خواننده خوب بوده، ولی چون یه نفر مثلا فرانک سیناترا و آهنگای فرانک سیناترا یا تام جونز یا چی و چی یا اون بوکسوره کیه میگم بوکسور بود دیگه، چیز دین مارتین دستاش همه در به داغون بود، دستاش هم میپوشون که شو خودش اینا، بخواد که جوونی بوکسور بود و دستاش هر انگشتش 1000 بار شکسته بود. anyways این اونها استاندارد موسیقی و استاندارد آواز خونی نیست. خود اون فرانک سیناترا که اصلا خارج میخون 24 ساعت خارج میخوند، حتی یه آهنگ داره در مورد خارج خونی. و فرانک سیناترا آدم خیلی کثیفی هم بود، بسیار بگیم زنباز بدتر زنباز بود، مدام ازدواج میکرد با به محضی که ازدواج میکرد با یه زن دیگه، یه زن مشهور دیگه قاطی میشد، شروع میکرد به خیانت، تقریبا همیشه در حال خیانت با دو سه تا زن بود و دوباره با یکی از این زنها ازدواج میکرد و بعد شروع میکرد خیانت به اون با چند نفر دیگه که بعدا باشون ازدواج میکرد. یک واقعا انسان مافیایی هم که بود و اصلا دیگه یک آدم واقعا جالبی نبود که بخوام آواز خونش هم که خیلی خارج میخون. من یادم اولین بار که همیشه من اعتقاد داشتم سیناترا خارج میخونه، ولی یه بار یه سی دی من تو کتاب خونه قرض کردم که این سی دی بود صداهای 1940، یعنی اگه شما رادیو رو 1940 روشن میکردین چه صداهایی میشنوید، چه آهنگایی اون موقع مد بود. دیدم یه جوونی داره یک آهنگی رو میخونه I never smile again the way I smiled with you و دیدم که صدای گرمی داره ولی خارج میخونه و پیش خودم فکرم که این حتما از اون تیپا بوده که flash in the pan یه روز اومده و دیگه هیچکس اسمشو نشنیده از 1940 به بعد، چون صداش گرمه ولی خارج داره میخونه. این نمیتونه در هالیوود و در استاندارد آمریکا جو. نیویورک هم پشت سی دی هم نوشته فرانک سیناترا. این ویبراتو، این چیزایی که روی چراغاش می‌دارن اینها و جاز ونیو هستش و صاحب این جاز ونیو هرب آلبرت هستش که آهنگای زیادی رو اون دهه 1950 و 60 و 70 مجموعه ها و کلکسیون های گرامافون میداد بیرون، صفحه گرامافون که مثلا آهنگای مکزیکی رو 5 تا مثلا صفحه گرامافون کرده تو یک بسته میفروخت. این آهنگای مکزیکی رو ارکستریشن میکردن و با ارکسترهای آمریکایی درست تمیز اجرا میگن و همش هم موسیقی بود و مردم این کلکسیون های مختلفی که این درست کردن مثلا براس نمیدونم مکزیکن بلا ساوت آف دی بوردر اینها رو تو خونه اکثر آمریکایی‌های پیرمرد و 70-80 ساله پیدا میکنی و اینا داشتن و خریدن و موسیقی بود که مثلا شما مهمون داری فلان داری بذاری. از این راه پول بسیار زیادی داره بود. هرب آلبرت یه میلیونر کت گنده شد و نه تنها این رستورانی که داره هیچی، اصلا یه دپارتمان یه ساختمان گنده هدیه کرد به UCLA. یکی از ساختمان‌های موسیقی UCLA هرب آلبرت هستش، اسم هرب آلبرت روشه، پولش رو داده و خیلی پول داره. فکر چند 15 میلیون دلاری هم چیزی 10 سال پیش بود 15 سال پیش بود داد و آدم بسیار پولداریه و این نقاشی های ابسترکت که شما میبینید نقاشی خودشه و معمولا یکی این بر داره یکی این بر، حالا یکی فقط گذاشتن. بعضی نقاشیاش خوبن بعضی نقاشیاش زیاد خوب نیستن. من قدیما میخواستم بهش یه نامه ایمیلی بفرستم بگم آقا این نقاشی خوبه اینو بذار باشه اون یکی رو بذار کنار. این نقاشی که الان گذاشته بد نیست، نقاشی خوبی هستش و اینها هم دارن مصرف میکنن برای این بزرگ داشت. Roberta
لپونی. Felicità, ma io non capisco, non t'ho saputo amare. Ascoltami, perdonami, ritorna ancora vicino a me. نه همه دارن تظاهر میکنن، کیبوردی ها کاملا معلومه، گیتاری معلومه، سکسوفون انگشت تکون نمیخوره. سپاسگزارم خانم آقاداشتو، خواهش کنم به افتخارشون یه هورای بلند، افتخار همه زنای ایرانی. حالا این آهنگ گذاشت میکن روبرتا اگه لایو بود و یه خود خواننده‌ام سلیقه داشته باشه زود اسمو عوض میکنه، به جای میگه روبرتا میگه مثلا شهره جان لا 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 لا، کلمه رو عوض میکنه که اونجا چه بشه. ولی این که اصلا لبخونی بود و کیبورد اینها تقریبا داد میزد. آها، بعد اینجا این قانون دقیقا در میاد و حرف شهبال رو رد میکنه که میگه شما با هم نبودین که اولین گروه راک رو زدین، اول جمشید علیمراد بود و من دقیقا میدونم. و anyways دستای کیبوردی ها و اینا که نگاه میکنین کاملا معلومه. ایشون هم چند جا کلمه ها رو اشتباه چی میکنه، معلومه که چیه، ولی ایشون هیچ شکی نیست که قدرت آواز خونی خوب رو داشته. راجع به خانم آقاداشتو باید یه صحبت رو کرد در کدا. anyways ایشون داره خیلی خودش پروداکشن های خودش رو داره، هم با اقسام سریال های کیلویی تو نتفلیکس و این برابر فیلم آمازون همه داره درست میکنه و ثروت به هم میزنه و فقط دیگه فقط اونر پیشه نیست، این پروداکشن شروع کرد. آها، اینجا اینها شروع میکنن با هم هارمونی خوندن. آهنگ تو رو میخونیم برای parallel third، یعنی یکی در ملودی اصلی میکنه، اون یکی درجه سوم گام رو موازی فقط درجه سوم هر نوتی. وقتی میگه دو این داره میکنه می، وقتی میکنه ره اون داره میکنه فا، موازی هم به فاصله سوم از هم میکنن که این هارمونیش رو حس کنیم. با ابی رفتیم تو رادیو و از ما امتحان موسیقی میخوایم یه آهنگ از ویگن بخونیم که یه هارمونی بخونیم که اون دوستایی که ما رو امتحان میکردن پذیرفتن ما یه آهنگ هارمونی خونیم. حالا 20 و چندی سال از این مسئله میگذره، اجازه یکی از آهنگای منو که یکی از هنرمندان درجه که ما حسن شماعی زاده آهنگشو ساخته و بیژن سم اینجا یه نفر از نوازنده خراب میکنه، واقعا حواس همه رو خراب میکنه. حواس یه نفر داره خراب میکنه، حواس اینو پرت میشه. شنیدن مشکل میشه، اینا خودش هم درست نمیتونن بشن، حواس هم پرت میشه و خیلی مشکلیه. همین این سوم موازی خوندن جالبه که در موسیقی مثلا سنتی هم میشه ها، و خیلی جالب آزمایش‌های بامزه‌ای که من کردم، مثلا یک ملودی مثلا در 3 گاه
خیلی جالبه. یک ملودی یه نفر باید در مثلا زابل بخونه، اون یکی در مویه بخونه، یا وقتی که این در مویه میخونه اون باید در مخالف زگاه بخونه. و حالا کاش که نمونهشو داشتم من نشون میدادم. خیلی جالب در میاد. یعنی دوتا ملودی که میشنوی دوتا گوشه متفاوتن، ولی چون فاصله سوم از هم فاصله دارن هارمونی جالبی میدن. و اینجا ما متوجه که این علی مراد چون کارش درسته، خواننده بهتر خوبیه و دقیق میتونه بخونه، این قشنگ فاصله سوم رو در آورد. و خانم هلن هم میکنه کار همچه پیچیده نیست، تمرین کسی بکنه میکنه دیگه. تو موسیقی آمریکایی که خیلی رایجه فقط با تمرینش کرد. این آقای علی مراد آدم احساس میکنه از اون تیپ خواننده هاست که نمیتونه ناکوک بخونه. بعضی ها واقعا اینجوری هستن، بعضی ها واقعا در آمریکا که خیلی زیاد هست خواننده های خیلی خوبی وجود که اصلا مشهور هم نیستن. این ور اون ور فقط این تالنت شوهای کوچیک محلی، من افرادی رو پیدا کردم اینقدر دقیق میخونن. هر بار من دیدمشون دیدم چقدر دقیق و خوب میخونن. ولی اونکا اصلا چون سیاهن یا چه فلانن و خوشگل نیستن یا فلان، خوش تیپ و خوش قد و فلان نیستن، کار براشون گیر نمیاد. اصلا جاز کسی، مثلا چیزی که من رفتم پیدا کردم جاز بود، اصلا موسیقی جاز کسی گوش نمیکنه. برخلافش مثلا تو همین آمریکا در موسیقی جاز یه خانمی به نام دایانا کرال الان چند سال مشهور شده، 10-15 سال. هر جا هر مثلا فستیوال گندی باشه دایانا کرال بیاد. اکثرا هم خارج میکنه این زن، فقط چیه بلوند شبیه نمیدونم اون چیزه. این خواننده های پاپ، خواننده پاپ کیک دارم فکر میکنم که خیلی مشهوره، بلوند و قیافه آلمانی و این حرفا. با اون قیافه داشته باش هیچ. بعدم به جاز، چون جاز الان شنونده‌هاش همه پیرپاتال به حساب میان، برای اینکه یه کسی قیافه جوونی داشته باشه بتونه جوونها رو بکشونه یه چیز جذابه‌ای داره. anyways این برنامه اینجا خانم آقداشتون هم یه مثلا خاطراتی تعریف میکنه. آقای توزیع هم میتونه شومن خوبی باشه، مثلا بعضی حرفاش عجیبه یا نامفهومه. اینجا در اومد به زنش گفت که ای کاش یه نفر دیگه اینجا بود که میتونست در مورد خوبی های تو در مدح تو 1000 حرف بزنه. یعنی من چون شوهرتم، آدم نمیدونه چجوری تعبیر بکنه، یعنی من چون شوهرتم دیدم قسمت های بد تو دیدم، نمیتونم حرف خوب راجع تو بزنم، یا اینکه چون شوهرتم مثلا صحیح نیست که از تو تعریف بکنم. ولی خیلی اوقات حرفاش مطلق به نظر میاد. و اینجا آقای ستار شروع میکنه خوندم و ایشون هم اصلا انگار کلیدش رو بگفت یا خارج میکنه یا خودش رو نمیشنوه، نمیدونم، خیلی درست نمیخونه. میتونیم گوش کنیم. من نداری بی تو پر میشم 2 روزه، دل سنگه برام میسوزه، گل سنگم چی بگم از دل تنگم، گل سنگم چی بگم از دل تنگم، گل سنگم چی بگم از دل. خیلی غلط میکنه گرفتن الان اصلا با ارکستر مچ نمیشه، انگار با کوک ارکستر نیست. بعد کلمه ها رو یه جوری تلفظ میکنه، بعد نمیدونم یه جوری شنیدم مریضه ایشون یا چی شده. تنگم مثل آفتاب اگه بر من نتابی سرم و بیرنگم، گل سنگم چی بگم از دل تنگم. بذاریم آهنگشو گوش کنیم ببینیم. من با مثل بارون اگه نباری خبر از حال من نداری، بی تو پر میشم 2 روزه،
دل سنگه برام میسوزه گل سنگم چی نمیدونم بگم چی شده. آه، یه اشکالی وجود داشته یا شاید درست نمیشنیده این خودش. آقای چیز، آقای شهیار قنبری آهنگ اجرا میکنه و خیلی انقلابی، خیلی شعر خوبیه، منتها خب دیگه تو موسیقی لس آنجلس اینا نمیگنجه و خاطرات خوبه دیگه. یعنی که قبلا یک جراحت اتفاق افتاده یک زخمی بوده عجیب. بعد دکتر خبر کردن برای یه فیلمی من دیدم که ایشون در جوانی بازی کرده. این فیلم با کیفیت بسیار خوب اون یوتیوب چنل قدیمی ها گذاشته. فیلم بودی که آقای نصرت کریمی درست کرده و آقای نصرت کریمی هم همین چند ماه فوت کرد و اون خانمی که تو اون فیلم بازی میکنه و با قاطبه تو ایتالیا زن ایرانی قاطبه شده بود در اون خانم اون فیلم بازی میکنه و همین چند وقته 2-3 ماه پیش فوت کرد. خیلی جالبه. ما یکی دیگه اینم گوش کنیم بعد این بادوم ناباور گل دل نازک خسته گل پرپر زنده نگو میکنه. باد ولایت پرپر کرده دلاور حق کشیدن رو بگیر افسر دوباره قد بکش تا اوج فواره نگو این ابر بی بارون نمیذاره مثل یار دلاور نشکن این از آقای که تو دشمن ویدیو قبلی ببین سر میشکنه در تا مورد وقتی موسیقی پاپ سر داره نداشتن هم صدایی رو بلد باشیم نداشتن حتی با هم دیگه وقت باشیم کتابای سپید و دوره میکردیم که فکر شب کلاهی از نمد باشیم نگو از تا هزار افتاد هزار وقتا نگو کوتا دوباره بپریم از خواب بخون با من نترس از گله دشمن بیا بیرون از این مرگا نگو تقوای ما تسلیم و ایستاره اینو نگو تقدیر ما بهتره که با کیفیت بهتر بشنویم. خوب خوند و لایف خوند و کوکم خوند و پر احساس. اینجور آهنگا در لس آنجلس زیاد چیز نداره، خیر مقدم نداشته و نداره و ایشون هم به این خاطر در فرانسه برایش رو برگرده به فرانسه زندگی کنه. البته الان نمیدونم کجا هستن. این در واقع ماینره ولی چون نچرال ماینره نچرال نبود. این نچرال ماینر من داشتم فکر می‌کردم که ایولیان چقدر در اون دهه 1960 تا 70 در ایران هر کسی می‌خواست یه آهنگ محبوبی درست بکنه با همین نچرال ماینری که لیدینگ تون نداره درست می‌کرد که در واقع فکر می‌کنم ایده‌ش هم از اون به طور ناخودآگاه از همون آهنگ معروف ارمنی یا چیز هستش که ساری گلین لا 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 لی لا لی. آره بعد مثلا آهنگای بعضی ترانه‌هایی هم چیز ژیلا چیز خواب‌های طلایی که آقای معروفی درست کرده. بعد دیگه نمیدونم آقای محمد نوری هستش که گل ناز مریم چشماتو باز کن چی همینا الهام گرفته. حتی نوایی که در اون قطعه ارکسترال نینوا هست و اونم در واقع نچرال ماینر هستش و هر کسی اون موقع یه چیزی تو این
خیلی آهنگا رو من احساس کردم که این حالت درست کرده، گل کرده و معروف و مشهور شده. یه جورایی شبیه ابوعطاس، یه جورایی شبیه نواس، یه جورایی غربیه، یه جورایی شرقیه. خیلی it's interesting. خب اینم بد نیست که تماشا بکنیم. یک شخصیت دیگری که اینم فقط اینجا گذاشتم که فقط یادم نره اشاره کنم، آقای جلال همتی که باید چند سال پیش بود، در 15 سال پیش بود، چند تا آلبوم اومد بیرون در لس آنجلس. دیدم یه نفر به طور بسیار چیپی نشسته، یه ضرب دستش گرفته و بدون تکنیک خوب دنبله خیلی افتضاح دنبله داره میکنه و یه مش آهنگای فریبش، چه بد کرد، چه خوب کرد، چه چی کرد. اصلا نه ارکستری هست، نه نوازنده هست، نه یه نوازنده تنبک هست. من گفتم این دیگه، گفتم که این دیگه میشه نهایت آشغال بودن و فکر کنم که غیر ممکنه این فروش بده. آقا هر مهمونی ما رفتیم دیدیم که این خانم‌های ایرانی جلال همتی رو بزن، اون آلبوم همه دیدیم که دارن دعوا میکنن که این آلبوم جلال همتی رو بزن که پریوشت چه بد کرد، چی کرد، این حرفا. ولی اینجا من یک ترکی رو پیدا کردم، یک انسان دیگه درست مثل آقای جمشید علیمراد که یک زمانی بد نمیخونده. من الان اینو ترک رو گوش کنم، آتشی ز کاروان که آهنگ چیز بوده، دلکش بوده و خود دلکش و امرزیه من صداشون رو دوست ندارم، خیلی استکاتو میخونن همه آهنگا رو، انگار به زور استادی بهشون یاد داده گفته دام دیم دوم دام، خیلی آتشی. و خانم چیز هم اینجوریه، خانم چیه که تازگی بهش میگن استاد، که فکر کنم اینا دنبال روی اینها بوده. خانم اسمش چی که در زمان آخر زمان شاه معروف، حالا اسمش به ذهنم میاد. اوکی، حالا اینجا مثلا ما گوش میکنیم میبینیم که چه صدای، چه آواز خوبی خونده، نسبتا کوک خونده، پر احساس خونده و پر احساستر از حتی خود دلکش خونده، دقیق تر خونده. و چیزی که جالبه اینه که این آهنگ، حالا اینا که گوش میکنیم سگاه این حرفا تجویدی درست کرده، وقتی درست گوش میکنیم احساس میکنیم اینو از یه آهنگ جاز انگار کپی کردن. اول ریتم اولش گوش کنیم، بوم بام بوم بام بوم بام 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 روم بام بیم با را با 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 بوم بام بی با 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 بیم با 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 با. اینو بریم با چیزهای بهتر میشنم. راست میگه، واقعا جالبه. anyways اینم به عنوان یه پرانتز من خواستم فقط این وسط بزنم که یه تنوعی در صحبت ما باشه. اینو بله یه نفر دیگه، یه پرانتز دیگه باید باز کنیم. آقای ایرج که همسایه ما بود تو کوچه بهشت توی شمرون نزدیک میرداماد، همسایه نبش کوچه ما بود و خونهشون ما می‌دیدیم همیشه از پشت بود. ایشون هنوز زنده هستن و تو این برنامه آقای شجریان داره گوش میکنه. آقای وحدت 94 سالشه، هنوز زنده است. اینجا نمیدونم چند سالش بوده، چون اینجا فرنگی شریف هنوز زنده است که فوت کرده امروز و خیلی جالبه. اینجا شجریان هم خب وحدت، شجریان شریف و چیزی که بازداشت، خب شجریان هم چون درصد گوش حساسی داره نسبت به موسیقی، هر سازی باشه تا حدی آدم، مخصوصا این مایه های سگاه و چارگاه و چی باشه، انسان لذتی میبره، حالا هرچه آدم بازاری باشه.
در یه جا احساس میکنیم که یه چیز شجریان سیاسه قدم به میکروفون نمیرسید، یه صندلی برام میذاشتن، اینم میرفتم رو صندلی مصاحبه وامسه میخوندم عزیزم دست نگه دار شکر میونه کلومت دوتا بوسه که دادم رو تا قیبون حروم. همه بگین لا لای لای لا لا. بابا بگین دیگه لای لا. از هم موقع آره یاد گرفتم که مردم رو باید به خودت اینوالو بکنه. هر کیم که میاد شوی منو میبینه که باهاشون چیکار. یاد گرفتم چجوری. ببینید خوانندگی با پرفورمینگ فرق. صدای صحبت کردن ایشون که گوش میکنید یه صدای مخصوصی داره و من خورده طول کشید که یادم بیاد که شبیه چه کسی صدا شبیه حرف زدن شهرام ناظریه. مصاحبه‌های شهرام ناظری رو پیدا بکنید گوش بکنید صداش خیلی شبیه و جفتشون هم با صداشون بالا میره، رنج بالایی دارن. که چجوری اومدی وارد دنیای حرفه‌ای شد؟ خدمت شما عرض کنم که تابستونا یه جایی بود به اسم هتل نادری. هتل نادری بله. ما میرفتیم با بچه‌ها رفتیم اونجا. چند سالتون بود؟ 16 سال. 16 سال. داستان زندگیشون خیلی جالبه. اینا رو ویدیو رو بهتر با کیفیت بهتر میتونیم بشنویم. خیلی ها طعنه زدن و محبوب کردن آقای همایونی رو که آقا شما داری بازجویی میکنی یا فلان، ولی خب ایشون مثلا میخواست که همه اونقدر ناراحتن از دست که چرا اینجوری بود یعنی چی فلان، ولی خب برسا ایشون هم میخواد که مثلا مصاحبه رو جهت بده فلان بده، ایشون رو بهتر نشون بده، عینکش نباشه. حالا برسا اونقدر نباید سخت گیره، ولی همه اینقدر بد میگن یه خود ما زیادی سختی هستیم برای این موارد. صحبت ایشون خیلی جالبه و یه ویدیو دیگه آقای همایون درست کرد که یه ماه پیش و گفت که من میخوام یه چیزایی بگم. خیلی کم یه چیزایی گفت ولی میترسم که حرف زیادی بزنم و واقعا خیلی همینجوری که خیلی از دستش ناراحتن افراد بیشتری از دستش ناراحت بشن که پته خیلی ها رو لس آنجلسی و غیر لس آنجلسی رو بندازی که چقدر بد کردن با این مرد و حالا همه دارن پشت تابوتش سینه میزنن و جمشید میکنن در صورتی که اون موقع که زنده بود قدرش نمیدونستن. دلیل این که یه کسی مثل من یا خیلی متوجه نشدم اولا که اون موقع که بنده من 50 سالمه، اون موقع من یادم نیست خواننده های دهه 1960 و 50 اینا یادم نیست، من نبودم زمان 1970 که ما کودک بودیم در ایران. هر کسی تو تلویزیون بود، تو شو رنگارنگ تلویزیون ما میدیدیمش، موسیقی که میشنویدیم اون بود و بعد فیلم های آمریکایی و کارتون های آمریکایی و اکثر برنامه ها فیلم های سینمای آمریکایی بود. ایرانی ما اون ساعت نمیدیدیم و گه‌خدا هم که میدیدیم خیلی سطح پایین به نظر می اومد این فیلم های ایرانی. تازه مثلا فیلم های آرت فیلم ها هم نشون میدادن و بعد موسیقی اون دیگه هرچی تو رنگارنگ بود که میشد مهستی و هایده و ستار و چه میدونم گوگوش و این حرفا و کسایی مثل اله و دلکش که هیچ وقت خیلی کم در تلویزیون اومد. من تازه گشتم یه دونه ویدیو پیدا کردم اصلا تیم برنامه رنگارنگ اینا نیومده و من فهمیدم که دلکش به خاطر مشکلاتی مشکلی که با آقای چیز داشته پیرنیا داشته هیچ وقت در برنامه گل‌های رادیو و برگ سبز و اینها هم شرکت نکرده. برای این کسانی مثل پوران و الهه و اینها دیگه گذشته بودن و من یادم که یک از برنامه رنگارنگ هایده مجبور میشه که مثلا الهه رو معرفی بکنه که امشب ایشون بالاخره ما پیداشون کردیم این حرفا. خب مثلا الهه بوت هایده احتمالاً بوده یک زمانی، حالا مثلا کار به کار جایی کشه که همه هایده رو هم میشنون الهه فراموش شده و برصد خیلی ها ما ندید اون تاریخچه اون موقعش رو که ندیدیم. این تاریخچه امروزش هم چند سال یعنی 10 سال گذشته 15 سال گذشته هم که ما چیزایی از جمشید علیمراد میدیدیم وقتی که صدای همه بره توی استودیو همه رو ماساژ میدن آخر سر صدای همه طبعا یکی میشه، مثلا تو تلویزیون یا تو یوتیوب بخوای شما صدای کسی بشنوید. بعد ویدیوها هم که همه کوجی گرفته یه مش رنگ سبز و یه مش رنگ آبی و قرمز همه رو فقط اگزاجریت کرده، سچوریشن رو برده بالا، این شد ویدیوهای ایرانی میوزیک ویدیوها همه یه شکل. بعد دیگه باز یه مرد مسنی که باز موی مصنوعی داره و جستای جوونا رو میخواد بگه، آهنگای 6 و 8 دیمبل دیمبو دیمبل دیمبو. بنابراین از این کانال این سیستم وقتی هر
گل زیبا و غیر زیبا و علف هر وقت توش رد میشه، آخر سر یک چیز بیرون میاد، یک فرمولی که اینا احساس میکنن که این فرمول هستش که مردم راضی هستن براش برن پول بدن و CD بخرن. و به این خاطر آدم فرق یک کسی مثل جمشید علیمراد، یا آدمی که اینقدر دقیق و کوک میخونه، اینو نمیتونه مثلا تشخیص بده تا خیلی کسای دیگه که واقعا نمیتونن آواز بخونن. این برنامه رو اگه شما تماشا بکنید بد نیست. خیلی نمیدونم، شاید من خودی زیادی دارم مفتون این داستان شم، یعنی واقعا ناراحتم که چرا یک کسانی مثل جمال وفایی یا همین جلال همتی یا ایشون یا خیلی ها رو، یا مرجان، مثلا خانم مرجان تازگی فوت کرد، مثلا نمیدونم ایشون 1-2 سال فقط تو زندان انفرادی بوده در جمهوری اسلامی. خیلی وحشتناکه. ایشون جمعا 5-6-7 سال فکر می‌کنم زندان بوده، 1-2 سالش رو انفرادی بوده، به خاطر که از همه گروه هایی که با جمهوری اسلامی دشمنی درست حسابی تونستن بکنن مجاهدین بودن. و خیلی هم من جمله خود مادر من که اول جزو طرفداران انقلاب بود و 1 سال بعد از انقلاب مادر من کاملا مخالف انقلاب شد و تنها گروهی که ارگانیزه بود و کاری میکرد مجاهدین بود. و اون زمان که مجاهدین در حال فرار بودن، میگن 1360 این حرفا، خیلی از اینا میومدن خونه ما و ما شبها به اینا فقط خواب و جا میدیدیم که چی باشن. و خیلی زود گروه دیگه ای نبود، همه ترسیدن، همه فرار. و واقعا هم وقتی که یه عده زور و زور کشی میشه و هر کی جس به دست بیشتری داره، قدرت به دست میگیره، اونجا باید جنگ مسلحانه باشه. متاسفانه چون در ایران آدم اسلام زده و دین زده زیاد هستش، اینا آخونده کمبود نداشتن از نظر جسه به دست. و این مجاهدین خلق هم خب یه مش کالت، یه مش فرقه بودن و اونها هم یه مش شستشوی مغزی خودشون رو داشتن. البته بعدها بدتر و بدتر شدن. یک زمانی اینها یک مثلا تشکیلاتی داشتن و یک، البته اون موقع هم فکر خیلی شستشوی مغزی بود، ولی دیگه خلوچل بازی مثل بعدها نبود. Take you any place you want, a fancy clubs or restaurant, but I can only put you in my nose pressed up against the window I who have nothing at all, این با این الان زنده است. must watch you جوری خراب کرد، go کارگردان dancing خراب boy, wrapped in the arms of somebody else when darling is on. Who loves you? اینا دیگه نمیدن. I love you. I love you. نمیدونم آیا زنده است نکرده. اون کسی یه کورد گرفته نمیدونم بعد مثلا میوزیک ویدیوهای این شکلی و کچلوار اینجوری و شبیه خیلی دیگه آهنگای پیش هست. دیگه آدم اینو میبینه فکر میکنه یه نفر دیگه مثل خیلی دیگه، آدم متوجه نمیشه. الان وقتی کامنت ها رو ما میخونیم، خیلی یک آدم بسته است، ولی کامنت ها رو میخونیم ما احساس میکنیم چقدر افراد هستن که میگن وای ما اینجا نمیشناختیم، تازه فهمیدیم، الان داریم اینها رو نگاه میکنیم و یاد میگیریم که ایشون چی کسی بود این حرفا. ولی ایشون خب در ایران بله صفحه‌ای زده، کنسرت امجدیه داده، مشهور شده. در آمریکا در سطحی نبوده که چون پلاتینوم آلبوم بزنه بیرون و
ثروت گنده‌ای بزنه به جا. ولی توی لاس وگاس خیلی کسایی که هزبین هستن، مثلا همین سمی دیویس جونیور یه زمانی تبدیل شده بود هزبین دهه 1980 و 90 اونجا تو لاس وگاس اونقدر نبود که تو تلویزیون ها و کیبل تیوی اینا بتونه پول در بیاره. خب تو لاس وگاس یا همین دنی آزمن که سال‌هاست الان یه هزبین یعنی یه زمانی یه کسی بوده، اون توی لاس وگاس چیده. بکنه کسی که میره لاس وگاس آدم حساسی نیست به هنر. لاس وگاس از نظر ظاهری واقعا چشم آزاره. کسی که چه میدونم چیزهای زیبا به آمریکایی‌ها که هیچی ندیدن میرن اونجا، میرن تو لاس وگاس، فکر میکنن که یه وکیشن، یک مثلا سفری کردیم، یه چیزهایی دیدیم، به خیال خودشون فکر میکنن ایتالیا رو هم دیدیم، فرانسه رو هم دیدیم، یه مش چیزای میکی ماوس. اصلا این ساختمون ها و این ظواهر رو که نگاه میکنین اینقدر سطحی درست کردن، اینقدر همه چیز سطحی درست شده که اصلا آدم باید واقعا مثل کسی که مثلا فرش گفتم فرش کاشی ندیده یه موکت رو دارن بهش میفروشن و این فکر میکنه که این موکت هم فرش کاشیه دیگه، چه فرقی داره، من دارم همین رو میخرم. کپیه. کسی که مثلا رفته باشه لیک کومو دیده باشه، ویلا دسته، اون هتل ویلا دسته رو تو لیک کومو دیده باشه، یا اون شهر بلاجیو دور لیک کومو، یا خود ونیس رو دیده باشه، چطور میتونه بیاد همچین آشغال لاس وگاس رو ببینه و چه بکنه؟ بنابراین استانداردها هم در لاس وگاس همین که طرف کوک بخونه خوب. البته اونم کار مشکلی گفتم که من سیاهایی رو میشناسم که خیلی کوک میخونن، منتها اصلا امید ندارن که بتونن جای گیر بیان، یا برای یو پی اس داره کار میکنه. anyways و بعدم کسی جاز گوش نمیکنه. بدبختی اینه که تو آمریکا 1% جمعیت موسیقی شنونده های موسیقی به جاز گوش میکنن، 1% به موسیقی کلاسیک گوش میکنن. این ویدیوها رو من گذاشتم تو پلیلیست، میتونید نگاه بکنید و البته صحبت زیادی. آقای قاسمی بعضی کارش بد نبود به نظرم، چون انتظار من همیشه خیلی پایینه. تازگی یه کار ارکسترایی توی لندن و پاریس بعضی ایرانی‌ها میکنن، یا حتی شهرداد روحانی اونقدر واقعا چیز نیستن. یا همین دیدیم یویو ما رو مثلا یه چیز خیلی ابتدایی میتونستن خیلی بهتر ارکسترایی بکنن که دوتا ساز خیلی بهتر چند صدای باشه. نه اگه اونجوری بکنیم که ایرانی نیستش. ایشون کارش نمیخوام بگم بی ایراد بود ولی خیلی خوب بود. من اصلا به نسبت کسی که اصلا نمیشناسم خوب بود کارش. اینجا یه لایو میسی میکنه ما با این دو دسته پینه بسته، دلم میو نسینم به خون نشسته، مثال خای یه خایبی در هم شکسته. واو، من در شهر تهران به دنیا آمدم. خاطره ای. اولین یه مصاحبه که نفر باری خلاصه که کرده خوندم در سینمای رویال، روزهای جمعه یک تو برنامه بود که موسیقی از طرف پشتش گوشو میزنه و رادیوی 4 تا ایران برای 50 بچه تکرار ها میشه. میذاشتن و من به این صورت کاش که برنامه ویدیوهای اون زمان وجود داشت و ما میدیدیم که ایشون مثلا تو امجدیه خیلی تعریف ها میکنن که از در دیوار بالا میرفتن، از ستونا خودشون آویزون میکردن، با شطور وارد امجدیه شدن. خیلی داستانه جالبی تعریف میشه. اینم اون ویدیو آقای همایون هستش که بالاخره اولا چقدر ایشون با کسایی که دارن چت میکنن چیز میکنه، گپ میزنه با مردم، حرف نمیزنه و در آخر سر که میگه نه من حالم خراب و نمیتونم صحبت کنم، بهتر که دهنم ببندم فلان، زیاد حرفایی نزنم که بعدا ناراحت دیگران و خودم رو ناراحت بکنم. و برصد یه چیزای کوچیکی البته میگن در مورد این آلارم من داره میزنه. اوکی ما این جلسه هم کم کم دیگه این چیزای قدیمه، گرامافون قدیمیه. دنیا تنها شدم، گیاهی در دل صحرا شدم، جای
منم نشیدم را میشناسم منم دیدم را میشناسم محبت بین ما بار خدا از انجامم خدا را میشناسم چه بی اثر تنظیم کامل. میبندم چه بی ثمر میگریم به ناکامی چرا آره این صدای سازش شبیه چیزای یونانی میمونه. نمیدونم یا شاید دوتا گیتار زدن یا اینکه اصلا نوازنده های یونانی هم استفاده کردن. خیلی میکردن در اون زمان. خیلی از گروه های خارجی مثلا خیلی این صفحه رو نگاه میکنه اسم گروه های خارجی هم روشونه که من تا ندیده بودم. ایشون خیلی کوک میخونده، اکتاو بالا پایین قشنگتر میآورده. میتونسته اگه در یک کشور دیگه به دنیا اومده بود شاید یه خواننده خیلی خوب آپرا میتونست باشه. اونو باید صحبت کنیم که چقدر خواننده وجود داره که میخوان خواننده آپرا بشن و واقعا هم عالی میخونن، ولی در موسیقی کلاسیک اینقدر تکنیک خوبه، اینقدر استعداد زیاده که واقعا مشکل کارگیر رو بودن. افرادی هستن که به همین خوبی میکنن مطمئن دارن در کور میکنن. استاندارد موسیقی کلاسیک بسیار مشکل تره. کوک در آوردن، ملودی ها پیچیده تر، همه چی. ولی ایشون میتونست که یه خواننده خوب جاز، یه خواننده خوب راک، حتی هیوی متال باشه. میبینیم صداش قشنگ فالستو در میاره. ولی من نمیتونم بگم که مثلا در ایران هیچ کس نیست یا هیچ کس نبوده. نه، این استعداد وجود داره، منتها ما دسترسی نداریم به راه و چاه، دسترسی نداریم به استاد، دسترسی نداریم به تکنیک و خیلی مشکل بوده. ایران الان 150 سال با فرهنگ غرب نزدیکی هایی داشته، ولی خیلی چیزا هنوز نیومده در ایران، رایج نشده. من این فیلم های قدیمی و این آهنگ های پاپ قدیمی رو که گوش میکردم و تحقیق میکردم این چند ماهه، میبینم چقدر فیلم های قدیمی برای موسیقیشون یا حتی تو ارکستر گل ها یا حرفا ساز کلارنت مصرف میشده. ما شنیدیم ساز کلارنت زیاد، ولی وقتی تو فیلم ها میبینیم که هر کی کلارنت دستشه، گوگوش در بچگیش یک کلارنت دستشه برای مثلا جست، یا تو هر فیلمی مثلا یه مجموعه لوتی نشستن دارن عرق میخورن ولی سازهای مختلف هست، یکیش هم کلارنت. ما میبینیم چقدر کلارنت اون موقع ساز در عصر تجدد چقدر رایج بوده یا چقدر میخواستن رایج کنن اینجور چیزا، ولی ذهنیت ایرانی نکشیده، همیشه برگشته به چیزهای ساده تر، برگشته به چیزهای بومی تر. هیچ جوری نمیتونه اون موسیقی سنتی، اون چیزی که راحت‌تر و ساده و ابتدایی‌تر و خودمونی‌تره، هی اون همیشه میبره. مثل این آخوندیزمی هست که چندین بار سعی کردن که ما آخوند رو از بین ببریم دیگه نباشه در جامعهمون، هی این برمیگرده. یا این تفکرات نمیدونم درویش بازی و درویش مسلکی و نمیدونم صوفیگری و همین چیزایی که ببینید سالها پیش، 60 سال پیش، 70 سال پیش احمد کسروی راجعش نوشته، اینا همش بده، اینها برای جامعه رو خموده میکنه، اینها دشمن فعالیت اینجور طرز فکرها. حتی شیعه گردی چقدر راجبش نوشته و هیچ نه، هی برمیگرده هی. یعنی واقعا ما در یک صحرا داریم زندگی میکنیم، دور تا دارمون چند هزار مایل به هر جهت نگاه بکنیم صحراست و خیلی مشکله که شما آب و بیارین وسط و یه باقی به هر زور و زحمتی هر جوری سعی میکنین باغ رو درست رشدش بدی، خشک میشه برای یه مدت. مثل اون دریچه ارومیه است. یعنی واقعا فرهنگ ایران مثل اون دریچه ارومیه است که وقتی آبش رفت و چندین بار این آب از این جامعه رفته، یعنی وبا،
نمیدونم انواع اقسام بیماری ها، انواع اقسام جنگ ها، فرار مردم به خاطر مالیات گیرها. مردم نمیدونن چقدر چندین بار شهرها کاملا تخلیه شدن به خاطر فشار زیادی که مثلا مالیات بگیرهای دولت، فشاری که بر مردم می آوردن. دهات کاملا تخلیه می شده، مردم بودن ولش کن میریم یه جای دیگر آباد میکنیم. و این که اصلا کلا کره زمین در اون قسمت جهان چقدر خشک‌تر و خشک‌تر شده در این چند 2-3 هزار ساله. و کلا دقیقا مثل درچه ارومیت وقتی آب رفت، شما وقتی همه موجودات زنده مردن، حالا بیا دوباره توش آب بنداز. این آبی که شما بندازی دیگه لزوما همه این موجودات و پرنده ها و حیوانات و ماهی ها زود دوباره بر نمیگردن. این صدها سال و هزاران سال طول کشید تا این اکوسیستم به وجود بیاد. این یه چیزی نیست که حالا شما بگی برای من این درستش میگم آب میدونی اینا، بیا آب افتاده توش، آب انداختیم یک شد این دوباره زنده شد. نه، این که رفت. وقتی که جمعیت ایران ما نگاه میکنیم در این 1000 سال گذشته، مدام جمعیت پایین رفته بالا رفته، پایین رفته بالا رفته، به خاطر وبا، به خاطر انواع اقسام بیماری ها، جنگ ها، مغول ها فلان. خیلی اوقات واقعا ما میبینیم که فرهنگ، بسیار چیزها، دانسته ها، دانش ها، هنرها کاملا از بین میره و دوباره مدت ها طول میکشه تا یه چیزی شروع کنه به رشد کردن و دوباره هی انقلاب بشه، دوباره نمیدونم فلان بشه، دوباره جنگ بشه، دوباره فلان بشه. خب انتظار بالایی واقعا نمیشه داشت، انتظار بالایی نمیشه داشت. و فرهنگ ایران خارج از ایران هم درست نمیتونه رشد بکنه. همون که در هندوستان نتونست زنده به پا بمونه و همونطور که در آمریکا زنده نخواهد موند. یعنی نسل دوم سوم ایرانی ها اینجا اصلا هیچی از فرهنگ ایران نخواهند دونست. تک و توک یه چیزایی الان ساده میبینم، بعضی میبینم جنریشن دوم ایرانی ها اینجا دارن موسیقی رپ ایرانی گوش میکنن. این برای من جالب، اینجا به دنیا اومده ولی داره مثلا فلان رپ آرتیست ایران رو داره گوش میکنه، میگه موسیقی آمریکایی بی خوده. اکثرا به خاطر اینکه تو جامعه آمریکایی خودشون نتونستن تطبیق بدن. بچه‌ای که اینجا تو آمریکا به دنیا اومده وقتی بزرگ میشه خیلی وقتا نمیتونه، به خاطر پدر مادرش و فرهنگشون انقدر بدوی از نظر آمریکایی ها، خیلی براشون مشکله. این پیش میاد که طرف با اینکه اینجا بزرگه، چون رفتارها و نمیدونم اولویت‌ها و خوب و بدهای پدر مادری تو کلشه، در جامعه آمریکایی طرد میشه و نمیتونه خودشو تطبیق بده، نمیتونه خودشو رفیق پیدا بکنه، نمیتونه چی بکنه. یه آشنایی ما داشتیم اینجا، تقریبا اینجا بزرگ شده بود ولی فقط رفتاری که با سگاش میکرد که پدر مادرش، چون نمیخوام بگم سگ و نجس میدونستن، ولی سگ و یک موجود زنده مثل خودشون نمیدونستن و اینها چندین سال یک دو تا سگ رو توی گاراژشون نگه داشته بودن، نه بیرون میبردن، نه گردش، نه توی خونه، نه توی حیاط. این سگا فقط توی گاراژ بودن. این دخترم بزرگ شده میگه من رفتم دانشگاه، به پدر مادرم هم اصرار کردم که این سگا رو یا به کسی ندین. من وقتی دانشگاهم تموم شد میخوام برگردم و هنوز سگا رو داشته باشم. یکی میگه این سگ 10 سال 15 سال زندگی میکنه، تو میخوای 4 سال بری دانشگاه، این سگا حیوانکا بدبخت توی گاراژ گیر کردن. این دختر بزرگ شد، دیدم چند سالش هم هست، یک دونه رفیق نداره. یعنی چند تا رفیق آمریکایی هم که داشت، من همیشه میگفتم که این اگه دوستاش ببینن که رفتارش با سگاش چجوریه، که این سگا رو یک بار نمیبرن قدم بزنن، یک بار تو خونهشون راه نمیدن، تو حیاط راه نمیدن. این یکی از سگا با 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 پسر خودش سکس داشته بوده و حامله شده بوده. یعنی اینقدر اینها رو توی گاراژ نگه داشتن که یک سگ و بچهش از هم حامله شدن. بعد 10 تا بچه، چندین تا بچه درست کردن و اینا رو می‌خواستن همه رو نگه دارن یا به دوستا آشناها بدن. خب بابا مگه این کاری که واقعا نمیدونم مکزیکی‌ها میکنن یا بدتر از مکزیکی‌هاست. و وقتی مردم یه همچین رفتارهایی می‌بینن در آمریکا، حالا شما نسل دوم ایرانی هم باش، اصلا یا طردت میکنن یا اینکه شما یاد میگیری که اصلا خانواده‌تو بذاری کنار، بری در جامعه خودتو تطبیق بدی و یکی از آمریکایی ها بشی و این رفتارهایی مثلا که از ایرانی ها دیدی کاملا بذاری کنار. خیلی جالبه که ایرانی ها، مثلا ما در مورد آقای جمشید علیمراد صحبت میکنیم که یک عزیزی که از دست رفت، ما قدرش رو ندونستیم، ولی ببین چه کسایی رو ما نمیشناسیم. مثلا قلمیان،
مثلا اکثر ایرانی ها ایوان قلمیان که در تبریز به دنیا آمده و هیچ ایرانی هم نمیشناستش. ایوان قلمیان در تبریز به دنیا آمده، بزرگترین نوازنده های ویولون جهان شاگرد ایشون بودن. ملت افتخار میکنن که شاگرد ایشون بودن. ایتساک پرلمن، نمیدونم اون پینچا زوکرمن، هر کی بوده و نبوده تو an Armenian family. آها. permanently to United States. نمیده تو فرانسه بوده، بعد اومده آمریکا، جولیارد درس داده. اصلا جواهراتمون رو ما از دست دادیم، یا اصلا یا موقعیتی وجود نداره که ما این کار رو پرورششون بدیم که بشن این جواری که هستن. notable pupils. delay. این خانمه که ویولا میزنه دیگه. بزرگترین بزرگترین نوازنده های جهان زیر دست پینچ سوپرمن. بعد این که چیزی نیست، بزرگترین به قول برخی بزرگترین و پیچیده ترین آهنگساز پیانو قرن 20 سهرابچی که به قدری به اون چیز خودش، اون اصالت ایرانی خودش چیزش یه هندی پارسی بوده که خسرو سهرابچی. نمی‌کنم اینو بدون H چی میکنه، سهرابچی اینا کمپوزر که اسم خودش اصلا عوض کرده، گفته کیخسرو شاپورچی سهرابچی. بزرگترین به قول بعضی ها و قطعاتی که نوشته بسیار پیچیده هستن، ولی من دوست دارم. I actually like his pieces. Born Leon Dudley اسمش بوده. English composer, music critic, pianist. He was one of the 20th century's most prolific piano composers and is best known for his works for the instrument. هیچ وقت مصاحبه نمیداده، هیچ وقت اصلا نمیخواسته آثارش اجرا بشه. از گلستان ناکتون فور پیانو و این زیباست. اینو گوش بکنید. ما استانداردمون راجع به موسیقی که ببریم بالا میرسیم به قلمیان و سرابچی، به جای اینکه دین مارتین رو نمیدونم تام جونز و اینها فکر بکنیم مثل این تلویزیون چیای ایرانی اینجا که فکر میکنن که وای شما مثلا با دین مارتین چی کردین، پس واقعا سواد موسیقیتون بالا بوده. گرچه ایشون واقعا کارش خوب بوده ولی برشت در سطح موسیقی فرانک سیناترا بوده. ما چند تا قطعات ایشون هم یکیشو گوش بکنیم و این ویدیو رو با اون تموم بکنیم. گلستانش گوش. گلستان خیلی زیباست. Garden by cargo through Shepherd این یک ریکوردینگ هایی بوده که played by the composer on his خودش steinway داره piano. میزنه. Recorded at his home at Corfe Castle in May 1962. خیلی پیچیده هستن ولی وقتی میشنویم اونقدر
پیچیده به نظر نمیاد واقعا. بچه اینم ویدیو بود برای امشب، ویدیو دراز، انشالله که محتوایی درش پیدا بکنید. با اجازتون شبتون بخیر و انشالله که روز شب خوبی داشته باشید. بابا.